پادشاه قدرتمند و توانایی روزی برای شکار با درباریان خود به صحرا رفت. در راه کنیزک زیبایی دید و عاشق او شد. پول فراوان داد و دخترک را از اربابش خرید. پس از مدتی که با کنیزک بود، کنیزک بیمار شد و شاه از سراسر کشور پزشکان ماهر را برای درمان او به دربار فراخواند و گفت جان من به جان این کنیزک وابسته است. اگر او درمان نشود من هم خواهم مرد. هر کس جانان مرا درمان کند طلا و مروارید فراوان به او میبخشم. پزشکان گفتند ما با هم فکری و مشاوره حتما او را درمان میکنیم. پزشکان به دانش خود مغرور بودند و یادی از خدا نکردند. خدا هم عجز و ناتوانی آنها را به ایشان نشان داد. پزشکان هر چه کردند فایده نداشت. دخترک از شدت بیماری مثل موی باریک و لاغر شده بود. شاه نیز دائم گریه می کرد و از پزشکان ناامید شد و پای برهنه به مسجد رفت و در محراب مسجد به گریه نشست. آنقدر گریه کرد که از هوش رفت. وقتی به هوش آمد دعا کرد، با جان و دل از خداوند کمک خواست و ناگهان دریای بخشش و لطف خداوند جوشید. شاه در میان گریه به خواب رفت. در خواب دید که یک پیرمرد زیبا و نورانی به او میگوید ای شاه، مژده بده که خداوند دعایت را قبول کرد. فردا مرد ناشناسی به دربار می آید. او پزشک دانایی است. درمان هر دردی را می‌داند. فردا صبح هنگام طلوع خورشید شاه بر بالای قصر خود منتظر نشسته بود. ناگهان مرد دانای خوش‌سیما از دور پیدا شد و شاه به استقبال او رفت. آنگاه مهمان را بوسید و دستش را گرفت و با احترام به بالای قصر برد. پس از صرف غذا و رفع خستگی راه، شاه پزشک را پیش کنیزک برد و قصه بیماری او را گفت. حکیم دخترک را معاینه کرد و گفت همه داروهای آن پزشکان بیفایده بوده و حال مریض را بدتر کرده است. آنها از حال دختر بیخبر بودند و معالجه تن می کردند. حکیم بیماری دخترک را کشف کرد اما به شاه چیزی نگفت. او فهمید دختر بیمار دل است. تنش خوش است و عاشق است. عاشقی پیداست از زاری دل، نیست بیماری چو بیماری دل. حکیم به شاه گفت خانه را خلوت کن، همه بروند بیرون. من میخواهم از این دخترک چیزهایی بپرسم. حکیم آرام آرام از دخترک پرسید شهر تو کجاست؟ دوستان و خویشان تو چه کسانی هستند؟ پزشک نبض دختر را گرفته بود و میپرسید و دختر جواب میداد. از بزرگان شهرها پرسید. نبض آرام بود تا به شهر سمرقند رسید. ناگهان نبض دختر تند شد و صورتش سرخ گشت. حکیم از محله های شهر سمرقند پرسید. نام کوچه نبض دختر را شدیدتر کرد. حکیم فهمید که دخترک با این کوچه دلبستگی خاصی دارد. پرسید و پرسید تا به نام جوان زرگر در آن کوچه رسید. رنگ دختر زرد شد. حکیم گفت بیماریت را شناختم، به زودی تو را درمان می کنم. این راز را با کسی نگو. حکیم پیش شاه آمد و شاه را از کار دختر آگاه کرد و گفت چاره درد دختر آن است که جوان زرگر را از سمرقند به اینجا بیاوری و با زر و پول او را فریب دهی تا دختر از دیدن او بهبود پیدا کند.
شاه 2 نفر دانای کاردان را به دنبال زرگر فرستاد. آن 2 زرگر را یافتند، او را ستودند و گفتند که شهرت و استادی تو در همه جا پخش شده. شاهنشاه ما تو را برای زرگری و خزانه‌داری انتخاب کرده است. این هدیه ها و طلاها نیز برایت فرستاده شده و از تو دعوت کردند تا به دربار بیایی. در آنجا بیش از این خواهی دید. زرگر جوان گول مال و زر را خورد و شهر و خانواده‌اش را رها کرد و شادمان به راه افتاد. او نمی‌دانست که شاه می‌خواهد او را بکشد. سوار اسب تیزپای عربی شد و به سمت دربار به راه افتاد. وقتی به دربار رسیدند، حکیم از او به گرمی استقبال کرد و پیش شاه برد. شاه او را گرامی داشت و خزانه‌های طلا را به او سپرد و او را سرپرست خزانه کرد. حکیم گفت: ای شاه، اکنون باید کنیزک را به این جوان بدهی تا بیماریش خوب شود. به دستور شاه کنیزک با جوان زرگر ازدواج کردند و 6 ماه در خوبی و خوشی گذراندند تا حال کنیزک خوب شد. آنگاه حکیم دارویی ساخت و به زرگر داد. جوان روز به روز ضعیف می شد. پس از 1 ماه زیبایی و شادابی او از بین رفت و عشق او در دل دخترک سرد شد. عشق‌هایی کز پی رنگی بود، عشق نبود، عاقبت ننگی بود. پس از مدتی داروی حکیم اثر کرد و زرگر چشم از جهان فرو بست. کنیزک نیز از عشق او خلاص شد. عشق او عشق صورت بود. عشق بر چیزهای ناپایدار پایدار نیست و هر آنچه که میپنداریم که خوب و نیکوست نیکو نیست. بچه می لرزد از آن نیش حجام، مادر مشفق در آن دم شادکام. نیم جان بستاند و 100 جان دهد، آنچه در وهمت نیاید آن دهد.